سلام، من آرش آروین هستم و یک ویدیو دیگه در خدمت آقای اسعد عزیز هستیم. ماشینی که پشت سر من میبینید و توی قسمت‌های قبلی توشو به تصویر کشیدیم. بعد از اینکه پروژه ولکان تموم شد، صاحبش میاد رضا میگه که من دیزاین داخلی اینو دوست ندارم، عوضش کن. و این ماشین ریدیزاین شده. حالا بریم توی این ماشین رو ببینیم که چه تغییراتی کرده و حالا یکی از خفن‌ترین کمپرهای کشورمونه. این ویدیو رو خواهش میکنم تا آخر با دقت ببینید. سلام رضا جون. سلام ارادتمندم، خوش اومدی. مرسی که داری دوباره وقت میذاری برای درست کردن این ویدیو. بفرمایید که چیکار کردیم. ببین این ماشین یه دونه فیات دوکاتو بود که تقریبا 4 سال پیش ما اینو درست کرده بودیم و خب تو این 4 سال هم ازش استفاده میکردن. منتها اون موقع ما امکان این سقف برقی و بازشو رو نداشتیم و برای سرنشین اضافه که قرار بود بخوابن داخل ماشین، روی ماشین چادر سقفی گذاشته بودیم که من خودم هم خیلی دوستش نداشتم. بعد دیگه وقتی که امکان ساخت سقف بازشو برقی رو تونستیم فراهم بکنیم، مالکش تصمیم گرفت که کلاً در اصطلاح عامیانه بکوبیم از اول بسازیم و این شد که کوبیدیمش و از اول دوباره درستش کردیم. یعنی بیرون ماشین اتفاق خاصی جدید نیفتاده؟ چرا؟ یه دونه اجاق گاز بیرونی فقط بهش اضافه شد. حالا ممکنه کسی ویدیوی قبلی رو ندیده باشه. یه بار کامل بگیم که چیکار کردیم. ببین از قسمت بیرونیش خب این گارد و پروژکتورها و بوق بادی که جلوی ماشین هست اینا از سری قبلا بود، فقط جاهاشون تغییر کرد. اون پروژکتور اینا قبلا رو باربند بود که دیگه باربند وقتی حذف شد اینا رو همه رو آوردیم روی بدنه خود ماشین. یه کار دیگه هم که تغییرش دادیم این بود که شیشه های این ماشین قبلا شیشه فابریک بود ولی بازشوهای کشویی بود. بعد اومدیم شیشه هاشو عوض کردیم، مدل کمپری گذاشتیم، هم این طرف هم اون قسمت عقب جای خوابش که پنجره دوجه داره است، باز میشه، داخلش هم توری و پرده داره. اون سفیده چیه؟ این سفیده پریز بیرونیه، مال مواقعی که بیرون ماشین برق لازم دارن و برق شهری هم نیست، اینورتر ماشین که روشن بشه اینجا یه پریز بیرون داره. خروجی برقه. بله. در واقع این خروجی برق میشه. اینجا دریچه چیزشه، دریچه فن حمامه، پروژکتور بیرون، یه دونه وافل بورد که خب خودت هم تجربهشو داشتی، بی نهایت وسیله ضروری برای ماشینای کمپر و آفرود، مخصوصا ماشینایی مثل این که دف جلو هستن. کوچکترین گلولایی باشه، برفی باشه، یخی باشه، به واسطه این میتونن حداقل خودشونو از گیری که کردن نجات بدن. اینجا ورودی برق 220 ولت، مال زمانی که برق شهری دم دستشون هست ماشین رو وصل میکنن. تمام مصرف کننده ها دیگه از برق 220 استفاده میکنن، به اضافه اینکه باتری های ماشین هم شروع به شارژ میشه. پس اینجا یه دونه خروجی داری، یه دونه ورودی. اینجا ورودی. این هم که اگزوز بخاری کمبیش هست، هم آب گرم کنه هم بخاری درجا. روی محور عقب این ماشین ما سیستم ایر اسپرینگ رو نصب کردیم که الان می‌بینیم بالونا باد شده و ارتفاع پیدا کرده. این سیستم ایر اسپرینگ کمک میکنه برای تنظیم ارتفاع توی جاده‌های ناهموار و اینکه خب این ماشین به واسطه تجهیزاتی که داخلش هست یه مقدار سنگین هست، وقتی که یه مقدار بالون باد میشه سواری خیلی نرمتری به ما میده توی جاده و همینطور موقع خوابیدن میتونی تراز بکنیم ماشین رو. بله. تو قسمت عقبش هم قبلا روی این ماشین یه دونه کوله پشتی بود. خب دیگه ما اون کوله پشتی رو حذفش کردیم و به جاش اومدیم یه دونه مالبند براش طراحی ساخت که انجام دادیم و بستیم روش که حالا هر نوع یدکش رو میتونم پشتش ببندم. تنها چیزی که به نمای بیرونیش اضافه شد نسبت به قبل این اجاق گاز بیرونی هستش که روی بدن دریچه نصب شده و اجاق گاز کشویی میاد بیرون. فقط اجاق گازه. اینم که کیت دوششه، ورودی آب مخزنش هست برای پر کردن مخزن. اینم یک پنجره کمپری فکر کنم که دوشش بازه داره، فکر کنم شیرش باز بوده. آره کلیدشو باید بیارم ببندمش.
پنجره کمپریه این طرف هم که خب شیشه رو ما برش خورده سفارش دادیم، شیشه عوض شده، این پنجره داخل اون شیشه نصب شد. خب من میرم دور وای میستم، شما زحمت بکش 2 تا چیز واسه ما باز کن، یکی سقف و یکی سایبونو. چشم. سایبون این ماشین هم از نوع سایبون کمپریه، با برق 12 ولت کار میکنه. این سایبون دیگه قابل تنظیمه، تو هر ارتفاعی که دلتون بخواد میتونید تنظیمش بکنید. و این سایبون توی بارون به قدری جذابه که باورت نمیشه. پروژکتورهای زیرش هم که روشن بکنید تو شب هم قشنگ این محیط روشن. خب بفرمایید تو. حالا راجع به سقف هم بگم. این بفرمایید. سقف از 3 طرف الان همینجوری هم که میبینید 3 طرف پنجره و توری داره، یعنی به راحتی میتونن کاور پشتش زیپ داره، باز که بکنن هوای بیرون قشنگ در جریان هست. قسمت جلوش هم توریش هم باز میشه، یعنی کلا دیگه یه نمای بدون هیچ مزاحمی مثل در میشه. بعد روی این سقف هم پنل خورشیدیش نصب شده که تو شرایط آفتابی قشنگ باتری‌ها شارژ میشن. بله معلومه. اونم از پنل خورشیدیش. خب و اما حالا تشریف بیاریم بریم داخل. بفهم. از قسمت جلوش بخوام شروع بکنم، صندلی‌های جلوشو کلا عوض کردیم. ما صندلی‌های ولوو F8 گذاشتیم به خاطر اینکه خب این صندلی‌ها دارای مکانیزم فنره بادی هستن و توی جاده‌های ایران که فوق‌العاده چاله چوله و دست‌انداز زیاد هست، توی رانندگی خیلی کمک میکنه به راننده که خسته نشه تو رانندگی. تمام تنش‌های جاده رو این فنرهای بادیش خنثی میکنه. مکانیزمش برقی و بادی هستش، یعنی تمام مکانیزم‌های حرکتیش برقیه و خودش هم به صورت بادی بالا پایین میشه. قابل تنظیم برای هر وزنی هم هستش، تا 150 کیلو وزن رو شما میتونید تنظیم بکنید. هر دو سمت این مکانیزم رو داره، هم راننده هم شاگرد. و اما میزی که براش گذاشتیم یه میز 2 تیکه است، یه همچین تیکه زیرش داره که تو 3 جهت قفل میشه. این یکی تو این زاویه، یکی تو زاویه مستقیم، یکی هم اینجا. خب این امکان اینو میده که سرنشین میزش دسترس تر باشه. این 2 تا صندلی هم که خب با صندلی‌های فابریک خود ماشین بود که اینا رو حفظشون کردیم برای نشستن سرنشین عقب. تو کارت این ماشین 4 نفر ظرفیت سرنشین داره. اون صفحه مشکی که بالای سر راننده است، تمام پروژکتورهایی که بیرون ماشین دیدیم همه کلیدهای کنترلش اینجا هستش. این هم کنترلر کمپرسور بادش هست که با کمپرسور برقی رو ماشین گذاشتیم روی اینه. تنظیم ارتفاعش هم با ریموت انجام میشه. بعد تلویزیون میشه باز اینجا یه تلویزیون 24 اندروید گذاشتیم که به سیستم صوتیمون هم وصله. بله، فقط کافیه که شما اینترنت بهش بدی از طریق وای فای. تمام امکانات یه گوشی اندروید رو شما دیگه اینجا دارید. یه جامون عوض کنیم. طرح دکورای هوایی شبیه ولکانه. منتها یه تفاوت، کابینت ولکانی به اینا میگن. کابینت ولکانی بهش میگن. منتها یه تفاوتی که داره، داخل اینا رو ما سنسور گذاشتیم که هر دری رو که باز میکنی داخل چراغش روشن میشه. اوه. به صورت مجزا. درم که بسته میشه چراغش خاموش میشه. ببین.
بله. هر کدوم به تک تک این قابلیت رو دارن. خیلی چیز به درد بخوریه. بعد تو این قسمت یه دونه اجاق گاز کمپری 2 شعله براشون گذاشتیم. سینکش رو اومدیم تغییر دادیم. قبلا روی این ماشین سینک و گاز کمپری بود، منتها از اونجایی که ایرانی‌ها خیلی با سایز سینک کمپری حال نمی‌کنن، میگن کوچیکه، به همین علت اومدیم سینکش رو عوض کردیم و مدل خونگی گذاشتیم که سایز بزرگتره. یه کار دیگه هم که کردیم، شیرش 2 تا اهرم داره. یه دونه فیلتر تصفیه آب روی این سیستم آب ماشین نصب کردیم که همون آب داخل مخزن رو تصفیه میکنه و تبدیل میشه به آب خوردن. این میشه آب خوردن و این میشه آب شستشو. اوه خیلی خوب شد. یعنی دیگه تو سفر از خریدن آب معدنی و بطری و پلاستیک و زباله و اینا راحته. توی این قسمت یه موضوعی رو تا یادم نرفته بگم. اگه فکر میکنید این راهرو تنگ و باریکیه، اشتباه میکنید. با سایز من رضا گنده است. رضا 195 سانت قدشه، مثبت 100 هم وزنشه دیگه. یعنی یه آدم نرمال اگر نرمال منظور جثه‌ش کوچیک‌تر باشه اینجا راه بره، خیلی همه چیز جادار و اوکیه. هرچند که رضا الان اذیت نیست. اصلا از راحت میتونم اینجا رفت و آمدمو داشته باشم. توی این قسمت کل سیستم برقی اینجا جمع شده و تابلو برقش دقیقا مثل ولکان و سیستم HMI. تمام کنترلرها اینجا هستش، نشانگر سطح مخازن و دمای محیط، دمای خارج، دمای آب. بعد همه اینا از اینجا قابل کنترل هستش. این چیه؟ این پورت شارژر و نشانگر ولتاژ باتری. الان ولتاژ باتریمون نزدیک 13 ولت. چه باحال. این مشکیه چیه؟ اون کلید آن و آف هستش. اینی که بزنید کل سیستم خاموش میشه. بله. این کنترلر بخاری و آبگرممون هست، یعنی در واقع همون کنترلر کمبیمون که الان روشنش کردم. این کنترلر دریچه برقی که رو سقف بالا گذاشتم، اینم کنترلر کولرشه. دریچه برقی رو سقف. خب حالا تا اینجا هستیم راجع به این سقف هم توضیح بدم. ما توی این ماشین هیچ چیزی برشی انجام ندادیم. این فضای سانروف فابریک خود ماشین هستش. ما فقط اومدیم لولا و شیشه های سانروف رو حذف کردیم و اینجا کاملا به بالا دیگه همیشه راه داره. هیچ چیزی برش نخورد از اتاق ماشین. الان اینجا شما یه چند تا کش میبینید. شاید براتون سوال بشه که این کشا چیه. تو ماشین‌های نسل قدیم که ابداع کننده این سقف‌های بازشو شرکت فولکس واگن بود با طرح وستفالیا، چون ارتفاع ماشین کوتاه بود، زمانی که سقف رو می‌خواستن دستی جمع بکنن، خب کاملا مسلط بودن و چادرها رو هم می‌کشیدن داخل. ولی اینجا دیگه ارتفاع ما زیاد هستش، سقف که داره بسته میشه، اومدیم به واسطه این کش، موقعی که از بالا میخوام بیام پایین، این کشا رو قلاباشو وصل میکنن و میان پایین. وقتی که ریموت رو میزنن سقف جمع بشه، خود این کشا دیگه چادر رو به سمت داخل جمع میکنه، اجازه نمیده دیگه چادر بره بیرون و لای سقف گیر بکنه. وقتی هم که باز میکنن میرن بالا، فقط کافیه قلابا رو آزاد بکنن و دیگه اون بالا یه فضای خواب درست حسابی دارن. طول تختی که بالا به ما داده 2 متر و 20، قابل توجه شما 2.20 طول تخته، یعنی از اینجا تا انتهای ماشین کلن شده تخت. یعنی نیازی نیست این سوراخو بپوشونیم، اون جزء تختت نیست. اصلا جزء تخت. الان اگه شما بری بالا، اینجا براش یه دونه پله پورتابل داریم ما که تو قسمت باره، میتونی بری روی این صندلی از بالا نمای بالا رو ببینی. آها 2 متر از اینجا به عقبه. تازه اینجا یه نشیمن هم داره، باز میشه نشست و از فضای بیرون با توجه که در باز میشه استفاده کرد. رو سقف بالا یه سیستم نور کهکشانی هم گذاشتیم براشون که تو شب یه خواب رمانتیک داشته باشن که اونم باز با ریموت قابل کنترله. نورش تغییر میکنه. تازه اگه هوس بکنی شهاب سنگ هم برات رد میشه. آرزو کن باری، آرزو کن. چراغ مطالعه هم که داریم. چراغ مطالعه هم داریم اونجا و برای گردش هوا و تبادل هوا اون دریچه تمام برقی هم هست که اون دریچه هم باز خودش یه چراغ داره که از اینجا روشن میشه. خیلی خوب شد.
خب اینجا دیگه چی داریم؟ اینجا مایکروفر، پایین یخچال، باز میکنیم. یخچال ایندلوی مخصوص کمپر، 100 لیتر گنجایش داخل این یخچاله. و پایین هم ماشین لباسشویی کشویی. چند کیلویی این؟ 3 کیلو. عالی. برق 220. برق 220. بعد حمام باز کن ببینیم چه خبر اون تو. چیکار کردی؟ خودم از حمام این ماشین خیلی خوشم میاد. جی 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 جی. من دیگه میام اینور، شما به محض اینکه بری تو سنسور نور داخل رو فعال میکنه. دستم رو دید روشن شد. خب پس حمام رو هم سنسوری کرد. بله. توالتش از نسل جدید توالت های سایلنت برقی خردکن داره. سیستم دوشش از نوع دوش‌های جدید خونگی هستش. بعد روشویی و یک کمد هم برای وسایل. اون روبرو هم فن تهویه هست. اینجا هم که آینه است. دستشویی هم که فرمودی. خیلی باحال و دلباز. خب تو طراحی جدیدش حالا بگم که این تغییر طراحی چه مزیت‌هایی داشت. تو طراحی قدیم ما برای این که بتونیم 2 تا جای خواب داخل ماشین داشته باشیم مجبور بودیم که کابین حمامو کوچیک‌تر از الان بگیریم. اون یخچال مجبور بود بره زیر این یکی تخت. ارتفاع اینو ناچارا مجبور بودیم بیاریم بالا. اونجا همه چی تنگ میشد. ولی وقتی که الان 2 تا خواب رفت بالا، عملا فضای پایینمون خیلی دلبازتر شد. الان 2 نفرم اینجا به راحتی میتونن بخوابن توی عرض و یه دونه فریزر کشویی اومد این زیر. اوه چه خوب. این ماشین کولر کمپر نداره. چرا؟ نه هست. نه نگفتی آخه. چرا؟ گفتم این کولره. این کولر با برق 220 کار میکنه. با اینورتر هم قابل روشن شدن هست. ولی به خاطر مصرف زیادی که کولر داره بلافاصله باتری ها رو خالی میکنه. پس بهتره جایی که برق شهر در دسترس هست ازش استفاده بشه. یه خواهشی میخوام ازت بکنم با توجه که معیاریم و امروز راجع به قد و بالای رشید شما صحبت کردیم. برو رو تخت دراز بکش که مردم بدونن یه آدم 195 سانتی توی فیات دوکاتو چه شکلیه، جا میشه یا نمیشه. سر رضا یه خورده کج شد ولی پاشون شکلی. اما هیچ کس این شکلی نمیخوابه. شما یه بالش باید بذاری زاویه دار که بخوابی قشنگ جا میشه. یعنی عرض این ماشین 20 سانت کمه. برای من که برای همین من خودم کاویان انتخاب کردم. بالا سرم هنوز جا هست. ولی یه چیزی هم که الان اومدم روی این طرح، همه میگن این عرض 120 کم نیست برای خوابیدن، در صورتی که این یه استانداردی که تو کل کمپرهای دنیا این اندازه هستش. 2 نفره مهربونه. الان من وقتی اینجا بخوابم هنوز پشتم جا هست برای قلط زدن به راحتی. 120 این شکلی و منظور آقا دوباره جا هست. 120 ارزش چقدره؟ 184. یعنی یه آدم به 170 سانتی به راحتی خیلی راحت میتونه توی کمپر توی عرض بخوابه. دقیقاً. اینجا کولر خود ماشینه که زمان حرکت با کمک نیروی خود موتور ماشین این کولر فعال میشه. این دریچه ها، این یکی بخاریه، الان باد گرمش داره میاد. این یکی کولر توقفشه، همون کولری که اونجا هست. از اینجا خنک میشه. 2 تا دریچه هم اینجا داره که سرما رو به جلو میده. پنکه چیه؟ وقتی نمیخوای کولر روشن کنی. آره یه پنکه شارژی. این ور پنجره فقط شیشه است. ولی این معمولی. این ردیف و کشو براشون در نظر گرفتیم. اینجا 2 تا حالت سوپرمارکتیه برای مواد خوراکی که بتونن راحت تفکیکی بذارنشون. دوباره کشو. یعنی یه آشپزخونه کاملا خونگیه انقدر که کابینت و این چیزا رو داره. مامانم اگه اینو ببینه مطمئنم اونام یه بکوبیم از نو بسازیم رو ماشینشون اتفاق میفته. انشالله. و اما بریم قسمت بار. بار منظور بار باربریه نه اون بار. نردبونی که واسه بالا رفتن بوده، تبری که برای
دفاع از خود شخصیه. کل فضای بار اینجاست، یعنی این فضا هم با توجه به اینکه کلی کابینت و کمد داخل داریم عملا این فضا دیگه هیچ استفاده ای نداره، فقط برای میز و صندلی‌های کمپی که بیرون میخواین استفاده بکنیم. کل سیستم برق اینجا رفته توی این تابلو. یه مقدار اساسای خود ماشین هم اینجا گذاشتیم. یه توضیح هم بدم، این سیستم این تابلو این ماشین هم دقیقا مثل ولکام مجهز به سیستم مکانیکی هم هست که به هر علتی سیستم اچمایمون و رله ها و مدار از بین رفت قطع شد، با کمک کلیدای مکانیکی میتونن همه تجهیزات رو دوباره روشن خاموش بکنن. خب دیگه چیزی نداره. بیا اینجا سوال قشنگم رو جواب بده. آقای اسد، میدونم که عدد دقیقی نمیشه چون خیلی از تجهیزات این ماشین داشته از قبل به خاطر ریدیزاین، ولی الان اگر بخوای یه ماشین عین همین با همین تجهیزات درست بکنی چقدر هزینه‌اش؟ فکر کنم حدود 1,600,000 تا 800. یعنی سقفش باز بشه، اجاق و همه چیز، تمام امکاناتی که تو این هست با همین برندها بخوایم استفاده بکنیم یه تو همین عدد در میاد. تجهیزات کمپر این ماشین از کجا اومده؟ آقای از کی تجهیزات کمپر رو بخرید؟ و الان خب تجهیزات زیاد اومده، افراد زیادی آوردن، ولی خب ما تجهیزات از آقای برفی گرفتیم. آقای برفی با اسم mycamper.ir. خب شماره تلفنت رو بگو، چون من هم میبینم مردم میان ویدیو رو میبینن اسم این آقا چیه؟ بابا دیگه اسم رضا اسد همه میدونن. شماره تلفنت رو بگو. 912 150 52 98. تو تایم کاری هر سوالی داشتین این خط واتساپ تلگرام همه رو داره، در خدمتتونم. خیلی ممنونم ازت شکرین رضای عزیزم. ارادت. موفق باشی تا ویدیوی دیگر. خداحافظ. قربونت.